تصور کن فقط 11 سالته. صبح مثل هر روز کوله کشتی تو بر میداری تا بری مدرسه. مادرت از پنجره داره نگات میکنه و فکر میکنه چند ساعت دیگه دوباره برمیگردی خونه. اما فقط چند ثانیه بعد یک ماشین جلوی پات ترمز میکنه و تو برای 18 سال ناپدید میشی. این دقیقاً اتفاقیه که برای دختری به اسم جیسی لیدوگارد افتاد. داستان از یه مردی به اسم فیلیپ گریدو شروع میشه. در 5 آوریل 1951 در پیترزبرگ کالیفرنیا متولد شد و در سال 1969 از دبیرستان فارغ التحصیل شد. تو سال 1972 گریدو به اتهام آزار جنسی به یک دختر 14 ساله دستگیر شد، ولی دختر حاضر به شهادت نشد و پرونده به دادگاه نرفت. 1 سال بعدش فیلیپ با همکلاسی دوران دبیرستانش کریستیان مورفی ازدواج کرد. کریستیان گفت فیلیپ آزارش میداده و زمانی که خواسته از اون جدا بشه اون رو دزدیده. 3 سال بعدش فیلیپ یه دختر 25 ساله به نام کاترین رو دزدید و به یه انباری برد و به مدت 5 ساعت و نیم به اون تجاوز کرد. یک افسر پلیس متوجه ماشینی شد که بیرون انبار پارک شده بود. قفل در رو شکست و فیلیپ رو دستگیر کرد. اون توی دادگاه محکوم شد و با حکم یه روانشناس مشخص شد که دچار اختلال جنسی و اعتیاده. دادگاه بعد از بررسی پرونده اعلام کرد که فیلیپ سابقه انحراف جنسی خطرناک داره و حتی خودش هم اعتراف کرده بود که ساعتها اطراف مدارس میچرخیده و دخترای کم سن و زیر نظر میگرفته. با این حال چند سال بعد با آزادی مشروط دوباره وارد جامعه شد. تصمیمی که بعدها یکی از بزرگترین اشتباه‌های سیستم قضایی آمریکا شناخته شد. در 9 مارس 1977 محکوم شد و در 30 ژوئن 77 مجازات 50 ساله خودش رو در کانزاس آغاز کرد. بعد از اون فیلیپ با زنی به اسم نانسی آشنا شد و تو سال 1981 با هم ازدواج کردن. 7 سال بعد اون به یه زندان دیگه منتقل شد و بعد از 7 ماه متاسفانه با عفو مشروط فدرال از زندان آزاد شد. اون تو خونه مادر پیرش زندگی میکرد که مشکل عقلی داشت. تو این دوران فیلیپ تحت نظر بود و افسرهای پلیس، معاون کلانتر و ماموران فدرال به اون سر میزدن. 10 سال از آزادی اون از زندان میگذشت، اما هیچ کس نمیدونست که آزادی این مرد قرار زندگی یه دختر 11 ساله رو برای همیشه نابود کنه. صبح 10 ژوئن 1991 جیسی لیدوگارد 11 ساله طبق معمول از خونه خارج شد تا سوار اتوبوس مدرسه بشه. تو همون لحظه فیلیپ با ماشین خاکستری رنگش جلوی اون ترمز کرد. همسرش نانسی هم داخل ماشین بود. فیلیپ از ماشین پیاده شد و جیسی رو به زور گرفت و داخل ماشین انداخت. مادر جیسی از پنجره شاهد این صحنه بود. اون بلافاصله با فریاد از خونه بیرون دوید، اما ماشین با سرعت دور شد. فیلیپ و نانسی جیسی رو به خونه خودشون بردن. پشت خونه محوطه‌ای مخفی وجود داشت که با حصار، برزنت و درخت پوشونده شده بود. در اون قسمت چند چادر و اتاقک کوچیک ساخته بودن. جیسی رو همونجا نگه داشتن. اون اجازه نداشت از اون قسمت خارج شه و یا با همسایه ها بخواد حرف بزنه. صدها داوطلب برای جستجو شرکت کردن. هلیکوپترها به پرواز در اومدن. عکس جیسی تو تلویزیون، روزنامه ها و روی پوسترهای گم شده ها منتشر شد، اما هیچ اثری از اون پیدا نشد. مادرش هیچ وقت امیدش رو از دست نداد. اون سالها توی مصاحبه میگفت که من میدونم دخترم زنده است. جیسی سالها تو همون محوطه پشتی زندگی کرد. به مرور فیلیپ سعی کرد اعتماد اون رو جلب کنه و
به اون بقبولونه که خانوادش دیگه دنبالش نمیگردن. اون حتی اسم دیگه ای برای جیسی انتخاب کرد. تو تمام این سالا جیسی ارتباطی با دنیای بیرون نداشت. تلویزیون، مدرسه، دوستا و زندگی عادی از اون گرفته شده بود. در دوران اسارت جیسی صاحب 2 دختر شد که حاصل تجاوزهای فیلیپ بوده. وقتی دختر اول به دنیا آمد جیسی فقط 14 سالش بود. چند سال بعدش دختر دومش هم متولد شد. فیلیپ تلاش میکرد زندگی اونا رو شبیه یک خانواده عادی نشون بده، اما همه اونا همچنان توی اون محوطه پنهون زندگی میکردن. یکی از عجیبترین بخش‌های پرونده اینه که ماموران آزادی مشروط چند بار به خونه فیلیپ سر زدن. حتی همسایه‌ها گاهی از حضور بچه‌ها در حیاط تعجب می‌کردن، اما هیچ کس محوطه پشتی رو به طور کامل بازرسی نکرد. اگه همون سالا این قسمت رو بررسی می‌کردن، احتمالاً جیسی خیلی زودتر نجات پیدا می‌کرد. تو سال 2009 فیلیپ برای برگزاری یک مراسم مذهبی به دانشگاهی در کالیفرنیا رفت. اون 2 دختر نوجوان جیسی رو همراه خودش برد. رفتار عجیب اونا باعث شد کارکنای دانشگاه به مأمور آزادی مشروطش اطلاع بدن. همین گزارش باعث شد مأمورا دوباره برن سراغش. اولش جیسی از اسمی استفاده کرد که سالها به اون گفته شده بود، اما کم کم اعتماد کرد و هویت واقعیش رو فاش کرد. وقتی گفت من جیسی لی دوگارد هستم، همه شوکه شدن. پلیس فوراً پرونده افراد گم شده رو بررسی کرد. بعد از 18 سال مشخص شد که دختری که همه فکر می‌کردن شاید سالها قبل کشته شده، تمام این مدت زنده بوده. جیسی دوباره با مادرش دیدار کرد. فیلیپ و نانسی دستگیر شدن. هر دو در دادگاه به حبس ابد بدون امکان آزادی مشروط محکوم شدند. پدر فیلیپ در دادگاه گفت پسرم در کودکی خوب بوده، ولی در دوران نوجوانی با موتور تصادف میکنه و به شدت عوض میشه. پدرش هم تو سال 2011 در 89 سالگی درگذشت. بعد از آزادی جیسی کتاب نوشت، بنیاد خیریه تأسیس کرد و تصمیم گرفت به قربانیان کمک کنه. به نظرم سرگذشت تلخی بود، اما الان خوشحالم که جیسی و دخترش زندگی عادی و خوبی دارن. امیدوارم از آدمای سمی و مریض دور باشید. مرسی که تا آخر ویدیو همراه هم بودید. اگر از ویدیو خوشتون اومد لطفاً لایک کنید و برای حمایت از من عضو کانال بشید. امیدوارم تو ویدیو بعدی بازم ببینمتون.